کوچه های دمشق. این چامه را در 17 بهمن ماه 77 در دمشق سرودم. دلی که رفته به سودای کوچه های دمشق، دویده از سر تاریخ پا به پای دمشق. میان کوچه باریک رد پایی هست، به گریه رفته دلم تا به رد پای دمشق. رسیده دخترکی در پناه غم آنجا، خرابه است نشسته به ناروای دمشق. شنیده دیده گریانم از زبان دلش، ندیده گرچه نگاه گل صفای دمشق. نهاده ام سر خود را به رد پای غمش، فدای دخترکان ماه دلربای دمشق. فدای دیده بارانی شررخیزش که خوانده او غزل عشق با نوای دمشق. چنین روان شده اشکم به مقتلی دیگر، که بوده معنی ایمان کربلای دمشق. کبیر بوده و باب و صغیر نامیدند حضور خیل شهیدان نینوای دمشق. صدای واضح زینب همیشه در گوش است، اگرچه همراه غوغای هر صدای دمشق. شهید اول تاریخ حضرت هابیل نشسته بر سر کوهی است در بنای دمشق، و مرد دیگری از ایل عشق میخواند صدای هجر که پیچیده در فضای دمشق. اگرچه سایه ماتم تکیده بر شهر است، هزار رنگ و ریا دارد این نمای دمشق. تمام مردم این شهر دور از اصلند، تمام مردم این شهر دور از اصلند. عجب تضاد بدی دارد این جلای دمشق. تمام شهر که بازار داغ مکار است، چه زرق و برق گرفته است جای جای دمشق. به آن نگاه نخستین فریب خواهی خورد، در انتها نفزودی به ابتدای دمشق. در این دیار کسانی چه رنگ می بازند، چه رهگذر که شود رنگی از حنای دمشق. فرو نشست همه شعله های آتش دل، فرو نشست همه شعله های آتش دل. ولی چه سود، نشد سینه مبتلای دمشق.
ولی چه سود، نشد سینه مبتلای دمشق.